مسئله 244. توی این مسئله میگه فرض کنید که قسمت پایینی دست وزن این قسمت 5 پوند باشه و روی مرکز ثقل جی قرار داشته باشه و همینطور این دست یک وزنه 8 پوندی رو توی دست خودش نگه داشته باشه. گشتاور این دوتا نیروی وزن دست و نیروی مربوط به وزن این قطعه رو حول نقطه او، حول مفصل آرنج یا لولای او محاسبه کنید توی قسمت الف اولش و بعدش میگه این ماهیچه‌ای که اینجا هست چه مقدار تی بایستی وارد بکنید تا بتونه این وزنه رو نگه داره. خب ابتدا بریم گشتاور حول نقطه او پیدا بکنیم. گشتاور حول نقطه او رو وقتی خواستیم پیدا بکنیم، همونجوری که قبلا هم گفتیم، نیرو در راستای خودش قابلیت جابجایی داره. یعنی من بایستی این نیرو رو و این نیروی 8 پوندی رو اینجا قرار بدم و این فاصله ها رو ابتدا پیدا بکنیم. برای پیدا کردن این فاصله ها میایم و از این مثلث استفاده میکنیم. یک زاویه رو اینجا به ما داده، مقدار 55 درجه هست. خب پس این زاویه 55 درجه و میتونیم این طول رو محاسبه کنیم با این مثلثی که اینجا ترسیم میشه. من با یک رنگ دیگه ترسیمش بکنم. مثلثی رو اینجا داریم که این زل رو داریم 6 اینچ و این زاویه برابر با 35 درجه خواهد بود، چون متممش با زاویه 65 درجه بشه، مجموع این دوتا بشه 90 درجه. پس زاویه 35 درجه ای رو داریم و ضمناً یک طول دیگه ای رو هم، یک مثلث دیگه ای رو هم داریم که زاویه اینجا همچنان 35 درجه هست و یک 13 اینچ هم داریم. خب مقدار 13 اینچ رو مستقیم میتونیم استفاده بکنیم، ولی مقدار این فاصله افقی رو اگر بخوایم پیدا بکنیم با استفاده از این زاویه 35 درجه خواهد بود. خب گشتاور گشتاور نیروها حول نقطه او میشود یک عدد 5 پوند ضرب داره. خب این فاصله چقدر میشه؟ میبینیم که کوسینوس 35 درجه میشود ضلع مجاور به وتر. مجاور رو که مورد نظر ما هست من میخوایمش، وتر هم 6 اینچ هست. پس میتونیم بنویسیم ضرب در 6 کوسینوس 35 درجه، این مال گشتاور 5 پوند به اضافه با گشتاور 8 پوند، 8 ضرب در 13 هم فاصله نیروی 8 پوند هست تا نقطه آرنج و این گشتاور رو میتونیم به راحتی حساب بکنیم. من حسابش بکنم 5 ضرب در 6 ضرب در کوسینوس 35 به اضافه با 8 ضرب در 13. مقدار M میشه 128 ممیز 6 پوند اینچ. خب حالا تمام این گشتاور رو بایستی نیرویی که اینجا توسط ماهیچه وارد میشه تحمل بکنه. خب پس عملا این نیرو بایستی گشتاوری که نیروهای 5 پوند و 8 پوند ایجاد کردن رو حول او خنثی بکنه. من میتونم معکوس عمل کنم، بگم نیرو چه مقداری باشه که بتونه گشتاوری رو حول نقطه او به ما بده که مقدارش بشه 128 و 6 دهم. فاصله رو هم به ما داده 2 اینچ. پس ضرب در 2 اینچ اگر بکنیم مقدار تی رو، مقدار تی یا کشش ماهیچه به دست میاد 128 و 6 دهم تقسیم بر 2 میشود 64 و 3 دهم. پس مقدار 64 و 3 دهم پوند که ماهیچه ایجاد کنه وارد بکنه میتونه این گشتاور رو خنثی کنه.